زنمو شما رو جون رومه قسم. زنمو نمیخوام از اینجا برم. شما رو جون همسه قسم. خفه شو. چرا اسم همسه رو میاری؟ چرا دوباره اسم پسرمو میاری؟ من آدم احمقی نیستم. با فکر و دقت همچین نقشه ای رو کشیدم. نمیذارم نقشمو خراب کنی. همه یه در رو بروت میبندم. اگه خودتو به آب و آتیشم بزنی بازم هیچکی بهت اعتماد نمیکنه. فهمیدی؟ نه زنمو، من هیچ وقت ازتون متنفر نبودم.